با توجه شما گفتاری ادبی از سلسله خوانش بدیعی. سامیان گرامی، حالا گفتار را از روی یکی از شاهکاری‌های بی‌نظیر ادبیات فارس و تاجیک، بستان سعدی، در قرائت عبدالرشید خوجمخلف بشنوید. در اقصای عالم بگشتم بسی، بسر بردم ایام با هر کسی. طمع تو به هر گوشه یافتم، زی هر خیرمنی خوشه یافتم. ادامه باب دوم در احسان. تنی زنده دیل خفته در زیر گیل، به از عالمی زنده مرده دیل. دلی زنده هرگیز نگردد هلاک، تنی زنده دیل گر بمیره چی بود؟ یکی سیرتی نیک مردان شنو، اگر نیک بختی و مردان رو. که شبلی زهانوت گندم فروش، بدیه برد انبان گندم بدوش. نگه کرد مور در آن غله دید، که سرگشته هر گوشه می دوید. ز رحمت بر او شب نیارست خفت، به مأوای خود بازش آورد و گفت. مروت نباشد که این موری ریش، پراکنده گردانم از جای خیش. درونی پراکندگان جمع دار، که جمعیتت باشد از روزگار. چه خوش گفت فردوسی پاک زاد، که رحمت بران تربتی پاک باد. میازار موری که دانه کش است، که جان دارد و جان شیرین خوش است. سیاه اندرون باشد و سنگ دیل، که خواهد که موری شود تنگ دیل. مزن بر سری ناتوان دستی زور، که روزی به پایش درفتی چو مور. درونی فروماندگان شاد کن، ز روزی فروماندگان یاد کن. نبخشود بر حالی پروانه شمع، نگه کن که چون سوخت در پیش جمع. گرفتم ز تو ناتوانتر بسیست، تواناتر از تو هم آخر کسیست. ببخشی پسر کآدمی زاده سید، با احسان توان کرد و وحشی به قید. عدو را به الطاف گردن ببند، که نتوان بریدن به تیغ این کمند. چو دشمن کرم بیند و لطف و جود، نیاید دیگر خوب سزو در وجود. مکن بد که بد بینی از یاری نیک، نروید ز تخمی بدی باری نیک. چو با دوست دشخوار گیری و تنگ، نخواهد که بیند تو را نقش و رنگ.
وگر خواجه با دشمنان نیک خوست، بسی بر نیاید که گردند دوست. بره بر یکی پیشم آمد جوان، بتک در پیش گوسفندی دوان. بدو گفتم این ریسمان است و بند، که می آیدن در پیت گوسفند. سبوک طوق و زنجیر از او باز کرد، چپ و راست پوییدن آغاز کرد. هنوز از پیش تازیان می دوید، که جو خورده بود از کفی مرد و خید. چو باز آمد از عیش و شادی بجای، مرا دید و گفت ای خداوند رای. نه این ریسمان می برد با منش، که احسان کمندیست در گردنش. به لطفی که دید است پیلی دمان، نیارد همه حمله بر پیلبان. بدان را نوازش کنی نیک مرد، که سگ پاس دارد چنانی تو خود. بران مرد کند است دندان یوز، که مالت زبان بر پنیرش 2 روز. یکی روبه دید بی دست و پای، فرو ماند در لطف و صنع خدای. که چون زندگانی به سر می برد، بدین دست و پای از کجا می خورد. در این بود درویشی شوری درنگ، که شیری در آمد شغاری بچنگ. شغاری نگونبخت را شیر خورد، بیماند آن چی روباه از آن سیر خورد. دیگر روز باز اتفاق افتاد، که روزی رسان قوتی روزش بداد. یقین مرد را دیده بیننده کرد، شد و تکیه بر آفریننده کرد. کز این پس به کنج نشینم چو مور، که روزی نخوردند پیلان بزور. زنخدان فرو برد چندی به جیب، که بخشنده روزی فرستد ز غیب. نه بیگانه تیمار خوردش نه دوست، چو چنگش رگ و استخوان ماند و پوست. چو صبرش نماند از ضعیفی و هوش، ز دیوارش آوازی آمد به گوش. برو شیری درنده باشی دغل، مینداز خود را چو روباه شل. چنان سعی کن کز تو ماند چو شیر، چی باشی چو روبه به وامانده سیر. چو شیر آن که را گردنی فربی هست، گر افتد چو روباه سگ از وی بی هست. به چنگ آر و با دیگران نوش کن، نه بر فضله دیگران گوش کن. بخور تا توانی به بازوی خویش، که سعیت بود در ترازوی خویش. چو مردان ببر رنج و راحت رسان، مخنث خورد
دست رنجی کسان. بگیری جوان دستی درویشی پیر، نه خود را بیفکن که دستم بگیر. خدا را بران بنده بخشایش است که خلق از وجودش در آسایش است. کرم ورزد آن سر که مغزی در اوست، که دون همتانند بی مغز و پوست. کسی نیک بیند به هر دو سرای، که نیکی رساند به خلق خدای. حکایت کنم از جفا گستره، که فرماندهی داشت بر کشوره. در ایام او روز مردم چو شام، شب از بینی او خواب مردم حرام. شنیدم که مردی است پاکیزه بوم، شناسا و رهرو در اقصای روم. منو چند سیاحی صحرا نورد، برفتیم قاصد به دیداری مرد. سر و چشم هر یک بیبوسید و دست به تمکین و عزت نشاند و نشست. زرش دیدم و زرع و شاگرد و رخت، ولی بی مروت چو بی بر درخت. به لطف و سخن گرم رو مرد بود، ولی دیگدانش عجب سرد بود. همه شب نبودش قرار و هجوع، زی تسبیح و تهلیل و ما را زی جوع. سحرگه میان بست و در باز کرد، همان لطف و بوسیدن آغاز کرد. یکی بود که شیرین و خوش طبع بود، که ما را مسافر در آن ربع بود. مرا بوسه گفتا به تصحیف ده، که درویش را توشه از بوسه به. به خدمت منی دست بر ریش من، مرا نان ده و کفش بر سر بزن. به ایثار مردان سبق برده اند، نه شب زنده داران دل مردند. همین دیدم از پاسبانی تتار، دلی مرده و چشم شب زنده دار. کرامت جوان مردی و ناندهی است، مقالات بیهوده طبل تهی است. قیامت کسی بینی اندر بهشت، که معنی طلب کرد و دعوی بهشت. به معنی توان کرد دعوی درست، دمی بی قدم تکیه‌گاهی است سوست. شنیدم در ایام حاتم که بود، به خیل اندرش باد پای چدود. سبا سرعتی رعد بانگ ادهمی، که بر برق پیشی گرفتی همی. بتک ژاله می ریخت بر کوه و دشت، تو گفتی مگر ابر نیسان گذشت.
یکی سیل رفتاری ها منورد، که باد از پیش باز ماندی چو گرد. ز اوصاف حاتم به هر مرز و بوم، بگفتند برخی به سلطان روم. که همتای او در کرم مرد نیست، چو اسبش به جولان و ناورد نیست. بیابان نوردی چو کشتی بر آب، که بالای سیرش نپرد عقاب. به دستور دانا چنین گفت شاه، که دعوی خجالت بود بی گواه. من از حاتمان اسبی تازی نژاد، بخواهم گر او مکرمت کرد و داد. بدانم که در وی شکوهی مهیست، وگر رد کند بانگ طبلی تهیست. رسول هنرمند و عالم بطی، روان کرد و 10 مرد همراه وی. زمین مرده و ابر گریان برو، صبا کرده باری دیگر جان درو. به منزلگهی حاتم آمد فرود، برآسود چون تشنه بر زنده رود. سماطی بیفکند و اسبی بکشت، به دامن شکر دادشان زر به مشت. همی گفت حاتم پریشان چو مست، به دندان ز حسرت همی کند دست. که ای بهرور موبدی نیک نام، چرا پیش از اینم نگفتی پیام؟ من آن باد رفتاری دلدل شتاب، ز بهر شما دوش کردم کباب. که دانستم از هول باران و سیل، نشاید شدن در چراگاه خیل. به نوع دیگر روی و راهم نبود، جز او بر دری بارگاهم نبود. مروت ندیدم در آیین خویش، که مهمان بخسبد دل از فاقریش. مرا نام باید در اقلیم فاش، دیگر مرکبی نامور گو مباش. کسان را درم داد و تشریف و اسب، طبیعی است اخلاق نیکو نه کسب. خبر شد بروم از جوانمردی طی، 1000 آفرین گفت بر طبع وی. ز حاتم بدین نکته راضی مشو، از این خوبتر ماجرای شنو. پس از بردن و گیر کردن چمو، بخور پیش از آن کد خورد کرمی گو. سخنهای سعدی مثال است و پند، بکار آیدد در شوی کاربند. دریغ است از این روی برتافتن، کز این روی دولت توان یافتن. ندانم کی گفت این حکایت به من، که بود است فرمانده در یمن. ز نامآوران گوی دولت ربود، که در گنج بخشی نظیرش نبود. توان گفت او را صحابی کرم، که دستش چو باران فشاندی درم.
کسی نامی حاتم نبردی برش، که سودا نرفتی از او بر سرش. که چند از مخالات آن باد سنج، که نه ملک دارد نه فرمان نه گنج. شنیدم که جشن ملوکانه ساخت، چو چنگ اندر آن بزم خلق نواخت. دری ذکری حاتم کسی باز کرد، دیگر کس ثنا گفتن آغاز کرد. حسد مرد را بر سری کینه داشت، یکی را به خون خوردنش برگماشت. که تا هست حاتم در ایام من، نخواهد به نیکی شدن نامی من. بلاجوی راهی بنی طی گرفت، به کشتن جوان مرد را پی گرفت. جوانی بره پیش باز آمدش، کزو بوی انسی فراز آمدش. نکوروی و دانای و شیرین زبان، بری خویش برد آن شبش میهمان. کرم کرد و غم خورد و پوزیش نمود، بداندیش را دل به نیکی ربود. نهادش سحر بوسه بر دست و پای، که نزدیک ما چند روزی بپای. بگفتا نیارم شد اینجا مقیم، که در پیش دارم مهمی عظیم. بگفتر نهی با من اندر میان، چو یارانی یک دیل بکوشم بجان. به من دار گفت ای جوان مرد گوش، که دانم جوان مرد را پرده پوش. در این بوم حاتم شناسی مگر، که فرخنده رای است و نیک و سیر. سرش پادشاهی یمن خواست است، ندانم چه کین در میان خواست است. گرم ره نمایی بدانجا که اوست، همین چشم دارم ز لطف تو دوست. بخندید برنا که حاتم منم، سر اینک جدا کن به تیغ از تنم. نباید که چون صبح گردد سفید، گزندت رسد یا شوی ناامید. چو حاتم به آزادگی سر نهاد، جوان را برآمد خروش از نهاد. به خاک اندر افتاد و بر پای جست، گهش خاک بوسید و گه پای و دست. بینداخت شمشیر و ترکش نهاد، چو بیچارگان دست بر کش نهاد. که من گر گلی بر وجودت زنم، به نزدیک مردان نمردم زنم. دو چشمش ببوسید و در بر گرفت، وز آنجا طریقی یمن برگرفت. ملک در میان دو ابروی مرد، بدانست حال
که کاری نکرد. بگفتا بیا تا چی داری خبر؟ چرا سر نبستی به فتراک بر؟ مگر بر تو نام آوری هم نکرد؟ نیاوردی از ضعف تابی نبرد؟ جوانمردی شاتیر زمین بوسه داد، ملک را ثنا گفت و تمکین نهاد. که دریافتم حاتمی نامجوی، هنرمند و خوشمنظر و خوب روی. جوانمرد و صاحب خرد دیدمش، به مردانگی فوق خود دیدمش. مرا باری لطفش دوتا کرد پوشت، به شمشیری احسان و فضلم بکوشت. بگفت آنچه دید از کرمهای وی، شهنشه ثنا گفت بر آل طی. فرستاده را داد مهر درم، که مهر است بر نام حاتم کرم. مرو را سزد گر گواهی دهند، که معنی آوازه اش همرهند. ز مغرور دنیا رهیدین مجوی، خدا بینی از خویشتن بین مجوی. گرت چاه باید مکن چون خسان، به چشمی حقارت نگه در کسان. شنوندگان ارجمند، شما گفتار را از روی بوستان سعدی در قرائت عبدالرشید خوجمخالف شنیدید. کارگردانی برنامه شیرعلی نغزلی. پایان گفتاری ادبی از سلسله خوانش بدیعی.